خب امروز میخوام بهتون یاد بدم که چطور با 3 روش برای خودتون خمیر تکسچر درست بکنید. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من قبلا یه ویدیو ضبط کرده بودم و توش بهتون یاد داده بودم که چطور خمیر تکسچر درست بکنین. خمیر تکسچر که خودم معمولا درست میکنم و توی تابلوهای نقاشیم ازش استفاده میکنم. امروز میخوام دوباره اون رو بهتون یاد بدم. 2 تا روش دیگه هم در کنارش بهتون یاد بدم. سبک خودم و تکنیک خودم با پودر مل هستش، ترکیب پودر مل و چسب چوب. امروز میخوام با سیمان هم امتحان بکنم و با پودر نشاسته ذرت، چون توی کامنت ها برام نوشته بودین که میشه پودر نشاسته ذرت اضافه کرد، میشه سیمان اضافه کرد. بر همین به فکرم رسید امروز این 3 تا رو جلوی خودتون درست بکنم، روی بوم اجرا بکنم، بذارم خشک بشه که شما تفاوت این 3 تا رو با هم دیگه ببینین که هر کدوم رو دوست داشتین و براتون در دسترس بود برین توی خونه برای خودتون اجرا بکنین. ابزار رو هم میتونین از مغازه هایی که مسائل ساختمانی میفروشن خریداری بکنین. پودر نشاسته ذرت هم که سوپرا دارن، چسب چوب هم هر مارک خواستین بگیرین، لیوان یه بار مصرف و تمام. بریم. خب تعجب نکنین که چرا 4 تا پودر شد. این پودر مل منه، این 2 تا سیمان سفید و سیمان سیاهه. جفتشو میخوام کار کنم ببینم که به چه صورت میشه. اینم که نشاسته ذرتمونه. در مورد این که به من میگین نسبت بگو، به طور عموم میگن که 2 واحد پودرتون رو بریزین، 1 واحد چسبتون رو بریزین، ولی من هیچ وقت طبق این واحدها راستش رو بخواین جلو نمیرم، چون کاملا نسبت به میزان غلظتی که شما میخواین خمیر تکسچرتون رو درست بکنین این قضیه متفاوته. اگه بخواین نرمتر باشه چسب چوبتون رو بیشتر میریزین، اگه بخواین سفت‌تر باشه کمتر میریزین. بر همین کاملا یه فرایند سلیقه‌ای هستش به نظر من. الان من به صورت چشمی همون جوری که خودم دوست دارم چسب چوبم رو اضافه میکنم. یه نکته دیگه هم بهتون بگم، من خودم پودر رو همین جوری میریزم و چسب چوب رو باهاش ترکیب میکنم. شما میتونین پودرتون رو الک هم بکنین، یعنی کاملا به صورت پودری و صاف و یک دستش بکنین، بعد چسب چوب رو داخلش اضافه بکنین. ولی من از این اتفاقی که یه سری جاها گوله گوله است یا خیلی یک دست نیست و یک بافتی به من میده خیلی خوشم میاد، بر همین اصلا الکش نمی کنم. بریم اجرا کنیم ببینیم به چه صورته. خب دیگه خوشگل بازی بسته. یه ظرف پلاستیکی محکم آوردم با یه چوب محکم، چون هم زدن یه خورده احتیاج به ظرف قوی تر داره. پودر ملم رو ریختم توی این ظرف. حالا چسب چوبم رو شروع میکنم اضافه کردن. توصیه من بهتون اینه که کم کم چسب چوب رو اضافه بکنین، هم بزنین، بعد ببینین که به اون غلظتی که میخواین رسیدین یا نه. اگه خواستین نرمتر باشه بیشتر اضافه کنین، اگر هم خواستین سفت‌تر باشه که دیگه دست نگه دارین. من الان از چسب چوب شمال میخوام استفاده کنم و به پودر ملم اضافهش میکنم. از کم شروع میکنم و بعد لازم شد بهش اضافه میکنم. کاملا اینجوری ابزارتون رو بمالین به چسب چوب که با ملتون قاطی بشه. خب الان من یکم دیگه میخوام چسب چوب اضافه بکنم. بخشایی از کار اگه دیدین نیازه خیلی کم، یعنی واقعا نه زیاد، میتونین آب هم بزنین که یه خورده کارتون رو نرم‌تر بکنه، ولی من تا جایی که بتونم از آب اصلا استفاده نمی کنم، چون احتمال ترک خوردن رو بالا میبره. ببینین به چه صورت داره در میاد. خب ببینین من الان کامل هم زدم و به این صورت شد. این دقیقاً اون
میزان غلظتیه که من همیشه برای خمیر تکسچر خودم استفاده میکنم. حالا خیلی از دوستان میگن ما اینو میزنیم و میخوابه. بله، وقتی تو این مرحله برسه به خاطر میزان چسب چوب وقتی شما روی کارتون میزنین، وقتی که خشک میشه مقداری حجم کم میکنه، ولی خب این کاملا سلیقه‌ای هست. اگه شما میخواین انقدر نرم نشه میتونین چسب چوب رو کمتر بریزین. برای همینه که من میگم میزان رو واقعا نمیشه گفت، چون هر کسی نسبت به سلیقه و کار خودش متفاوت میتونه این غلظت رو در بیاره. بریم الان روی بوم اجرا بکنیم ببینیم به چه صورته. خب من کاری که میکنم هم این خمیر رو به صورت غلیظ میذارم که ببینیم که میزان حجمی که کم میکنه چقدر هستش که بتونیم مقایسه بکنیم. هم به صورت صاف میکشمش که ببینین در نهایت خروجی نهایی بافتتون به چه صورت میشه. خب این به این صورت ترکیبمون با مل و چسب چوب. حالا همین کار رو دقیقاً با پودر سیمان سفیدم میخوام تکرار بکنم. چسب چوبم رو میریزم. یک مقدار دیگه اضافه میکنم. یه مقدار دیگه خیلی کم دوباره بهش اضافه میکنم. خب ببینیم به این صورت شد. اینم دقیقاً من به همون غلظت در آوردم. بریم روی بوم کار کنیم ببینیم که به چه صورته. به این صورت ببینیم که رنگاشون هم با هم متفاوت میشه. ببینیم که از لحاظ حجم کم کردن به چه صورت میشن. حالا سیمان سیاه هم رو درست میکنم. قیافه عجیبی گرفت. اینو یه کوچولو از قبلیا چسب چوب رو کمتر ریختم و سفت‌تر هستش. ببینین وقتی که اینجوری میکنم خیلی به سختی ریخته میشه. این یک مقدار چسب چوبش کمتر هست. بریم اجرا کنیم روی بوم. حالا اینکه شما بافتتون رو به چه صورت بذارین، از کاردکاتون به چه صورت استفاده بکنین، اینا دیگه کاملا یه مبحث سلیقه‌ایه. حالا توی یه ویدیوی دیگه انواع بافت‌گذاری رو هم بهتون یاد میدم که چه جوری با کاردکتون و ابزارهای مختلف بافت‌گذاری‌های متنوعی رو انجام بدین. اینم به این صورت. و گزینه آخرم ذرت رو میخوایم انجام بدیم. چه نرم و لطیفه. این بیچاره برای غذا ساخته شده انگار، نه واسه این کار. خب اینم ترکیب نشاسته ذرت و چسب چوب. بریم روی بوم اجراش کنیم.
از قصد انقدر غلیظ میذارم که ببینیم آخرش ترک میخوره یا نه و اینکه چقدر حجم کم میکنه. اینم به این صورت. حالا میدونی چی زد به سرم؟ از تمام این موادی که ساختم اضافه موند، اگر که مشخص باشه، زد به سرم همه اینا رو با هم قاطی کنم ببینم نتیجهش چی میشه. حالا دنیا که به آخر نمیرسه، یا خوب میشه یا بد میشه دیگه. الان تمام این تکسچرها رو توی این ظرفم قاطی میکنم بهتون نشون میدم. یه سوال دیگه ای که میپرسین، میگین که خمیر تکسچر رو چقدر میشه نگه داشت. ببینین همین الانشم این خمیر سفت شده، میبینین؟ یعنی به نظر من و طبق تجربه شخصی من این خمیر خیلی نمیتونه بمونه. مثلا شما 48 ساعت بذارین بعد بیاین ازش استفاده بکنین. حتی اگه تو ظرف دربسته و نایلون و همین چیزام بذارین باز خودش رو میگیره و سفت میشه. پس ترجیحاً تا جایی که میشه وقتی درست میکنین همون موقع هم ازش استفاده بکنین. بعد شروع میکنم کامل مخلوطشون میکنم اگر که مشخص باشه. خب ببینین به این صورت شد ترکیبش. حالا میخوام روی بوم مشابهی که الان کار کردم کار بکنم. اینا چون نازک هستن خیلی برای این کار مناسب نیستن، چون ممکنه که تاب بردارن. شما اینو نکته رو در نظر بگیرین که حتما روی بومای خوب کار بکنید. ولی من برای که الان میخوام فقط امتحان کنم الان روی این اجرا میکنم. به این صورت کار کردم. یه جا رو برجسته کردم، یه جاهایی رو صافتر کردم که در نهایت ببینیم که ترکیب اینها با هم وقتی خشک میشه چقدر حجم کم میکنه. بذاریم 24 ساعت کامل تمام اینا خشک بشن. خروجی نهاییش رو بهتون نشون میدم. خب گذاشتیم کارمون 24 ساعت خوش شد و این شد نتیجه نهایی. خیلی من راضی هستم. نه خیلی حجم کم کردن نه ترک خوردن. دونه دونه بخوام بهتون نشون بدم این که پودر ملمون شد، ترکیب پودر مل و چسب چوب یه مقدار خیلی کم حجم کم کرد، اصلا ترک نخورد. این دونه هایی هم که توش مشاهده میکنین همونایی هم که گفتم من خیلی دوست دارم وقتی توی کار میفته، ولی شما میتونین الک بکنین که اینا کمتر دیده بشن. گزینه بعدی سیمان سفیدمونه که اینم یه مقدار خیلی کم حجمش کمتر شد ولی خیلی نرم بدون ترکه و این دونه ها هم که همونطور که گفتم دونه هایی که الک نشده و باقی مونده ولی اینم خیلی خروجیش قشنگ شد. پودر سیمان سیاهمونه که چسب چوبش رو کمتر ریختم اگر که دقت کرده باشین، یعنی همونطور که نشونتون دادم. واسه همین یه خورده میبینین بافتدارتر و سفت و سخت‌تر به نظر میاد و اصلا هم حجم کم نکرد. خیلی این به نظرم خوب شد. گزینه بعدیمونم نشاسته ذرتمونه که میبینین چقدر نرم و لطیف و صاف در اومد. حجمش خیلی کم به نظرم کم شده، اصلا ترک نخورده و خیلی
بافت صاف و نرمی داره همینطور که میبینین و اصلا این دونه هایی هم که توی گزینه‌های قبلی بود توش مشاهده نمیشه. خیلی به نظرم هر کدوم بافت منحصر به فرد خودشون دادن و خروجی هر 4 تاش به نظرم خوب شدش. خب اینم از ترکیب تمام تکسچر هامون، آشی که خودم درست کردم. در کمال تعجب خیلی خوب شد به نظرم. نه خیلی زیاد حجم کم کرد، اون جاهایی که حالا کمتر گذاشته بودم صاف شد ولی قسمت های برجسته باقی موند، اصلا ترک نخورد و به نظرم این هم ترکیب خیلی خوبی شد. حالا شما خودتونم توی خونه امتحان کنین ببینین که نتیجهش برای شما به چه صورت میشه. این هم به نظرم ترکیب جالبی شدش. و نکته آخری هم که میخوام بهتون بگم اینه که وقتی میخواین خمیر تکسچر رو به طور مثال خیلی از این غلیظ‌تر بذارین، واقعا نباید توقع داشته باشین که همینجوری مثلا تا این ارتفاع باقی بمونه و حجم کم نکنه. احتمالش هست که واقعا هم حجم کم بشه هم ترک بخوره وقتی که خیلی ضخیم خمیر تکسچر رو بذارین. پس بهتره اگر میخواین خیلی با ضخامت بالا دیگه کار بکنین، لایه به لایه کار کنین. مثلا این لایه که خشک میشه بعد یک لایه دیگه روش بذارین خشک شه، بعد یه لایه دیگه. اینجوری باز امکانه این که خروجی بهتر و با کیفیت تری بهتون بده خیلی بیشتره تا اینکه از همون اول بخواین یه لایه خیلی خیلی ضخیم بذارین و توقع داشته باشین که نه ترک بخوره نه حجم کم کنه و همونجوری باقی بمونه. بازم اگه شما تکنیک دیگه ای رو بلد هستین حتما برای من بنویسین که دوستای دیگه هم بتونن کامنت های شما رو بخونن و امتحانش بکنن. هر سوالی هم در مورد این در واقع ترکیباتی که من انجام دادم داشتین حتما داخل کامنت ها از من بپرسین. خب اینم از نتیجه تکسچرهای ما همونطور که دیدین. امیدوارم که حالا توی خونه خودتون هم امتحان کنین. فقط یه نکته رو میخوام بهتون بگم، خیلی از مخاطبین عزیز من از خارج از ایران ویدیوهای من رو میبینن و میان از من میپرسن که پودر مل به انگلیسی چی میشه، به آلمانی چی میشه، به ایتالیایی چی میشه و من متاسفانه اونقدر دانشم در زبانهای مختلف شاید زیاد نباشه در این زمینه. توی گوگل ترنسلیت هم که میزنم میترسم که اشتباه باشه. دوستان دیگه داخل کامنت ها اومدن پاسخ دادن، گفتن به انگلیسی میشه ماربل داست. حالا براتونم مینویسم. ولی باز شما خودتون هم برین داخل مغازه های هم مسائل ساختمان و باشون وارد گفتمان بشین، بگین من یک پودری میخوام که داره این چسبندگی زیاده. اگه اشتباه نکنم به اسم پودر بتونه هم معروف هست و پودریه که وقتی خشک میشه در مقابل رطوبت و آب مقاوم میشه. ماهیت این پودر رو در واقع براشون توضیح بدین، ببینین خودشون به شما چی رو معرفی میکنن. شاید پودر مل نباشه، توی مثلا آلمان یه نوع پودر دیگه ای باشه و بهشون بگین که میخواین چی کار بکنین، با چه ترکیب بکنین، واسه کار هنری اجرا بکنین و خودتون راه حل ها رو پیدا بکنین و به اون محصولی که مطلوب خودتون هست برسین. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگه دوست داشتین ممنون میشم که حتما لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.